کتابی بود که داریوش صفوت، دکتر داریوش صفوت بود، میر عبدالباقی بود و ژان دورینگ، یه چیزی نوشته بود راجع به موسیقی ایران، بعد به فرانسه بودی، من به انگلیسی ترجمهش کردم و فارسی هم بود توش، چون زیا میر عبدالباقی موسیقی دانه، دکتر صفوت هم خب موسیقی دانه، درسته ژان دورینگ هم که شناخته است، اونم موسیقی ایرانی رو عاشق موسیقی ایرانی و تبحر داره در این کار. اینا ایستایی نوشته بودن که خیلی ارزش داشت برد. توی اون پابلیشر، چیان ناشر میج در امریکا، میج پابلیشرز، اونا خواستن که من این کار ترجمه بکنم، کردم. من اینو تو پاریس بودم این کاری کردم. کی بوده؟ 30 سال پیش بودیم. کتاب مختصر رفتی در اومد، همایون صنعتی یه مقاله نوشت رو مجله کلک. مقاله بود که باعث شد من آشتی کردم با همایون سنتی، برای که با سوء تفاهمی که پیش آمده بود که یه جوری شده بود که من در واقع با ناراحتی رفته بودم از فرانکلین. بعد اون مقاله رو که نوشت، میبینیم اونجا شهر داده که پختستان چیه. کاری بود که من و دکتر مصاحب آرزو داشتیم که این کار رو ترجمه بکنیم. و دکتر مصاحب اسم این کتاب رو، اسمم انتخاب کرد بود برش، گوش شده پهن بوم. کتاب هست اسمش فلتلند، اسم هستیش، یعنی یه سرزمینی که پخته، هیچی، یه نبودیه، طول و عرض فقط داره، ارتفاع رو نمیشناسن ساکنان اینجا، و ساکنانش اشکال هندسی هم از خط گرفته تا مثلث و تا نقطه. پخت یعنی همون پهن و پخش و اینا، پخچ و پس من پخ کردن ما داریم، حتی بسیار میگم پخش کن، یعنی که صافش کن، یعنی در جراباتی میکشن، کشته میشه، یه رو صافش میکنن، یه وادش میکنن، بسیار میگن پخ کردن. بعد یه جایی هست سپیس لند که این جهان ماست، این یعنی با دوگیم حجمستان، حالا اینا میتونه بگید سطحستان، ولی سپیس لند اسمه که میشه استان سپیس، یعنی حجمستان. یه جایی هست لاین لند، یعنی خطستان. یه جاست پوینت لند که فقط یه نقطه است، یه سرزمینی که فقط یه نقطه است که بعد نداره و شاه اونجا هم خود همون نقطه است، هم خودش و هم سطحش. یه چیز ریاضی حیرت انگیزیه که یه عمق فلسفی بی حد و حساب، خیلی چیز تحفه است. و در اونجا صحبت از ابعادی میشه بالاتر از ابعاد سوم. این 30 سال قبل از این است که انشتن صحبت از بعد چهارم کرده باشه. و خیلی چیز حیرت انگیزی به هر حال کاری بود، خیلی زیاد اثر کرده برای من، یه مثلا یه جهت برای من معین کرده تو زندگی به فکر من. و این رو من مدیونم به همسر اول دکتر مشتبایی، خانم گریس الپر، که به نام گریس مشتبایی رمان نویس خیلی سرشناسی تو آمریکا. من یه سناریوی نوشته بودم که به تصویب چیزم رسیده بود وزارت فرهنگ هنر، که بنا بود این اجرا بشه و به دلایلی که باز به دلایل معلوم اجرا نشد هستش. من اینو بردم نشون دادم به این خانم، گفتم که اینو من نوشتم، نظرت چی؟ خواستم ازش نظر بگیرم. به من گفتش که او یو مست رید فلتلند، گفت ای تو باید فلتلند رو بخونی. این چیزش بود. گفتم فلتلند چی؟ گفت من نمیدونم چی. گفت من دارمش. اون کتابو ایشون به من داد، من این کتابو خوندم، مثلا زیر و رو شدم ازش، خیلی اثر عجیبی کرد روی من. اواخر همین سال 56 بود که برادرم میرفت به چیز امریکا برای که دکتراشو گرفت. گفتم آقا این اینو ببین پیدا میکنی همچیزی؟ رفت اونجا برای من پیدا چیز چاپ جدیدش پیدا کرد و برای من فرستاد و من ترجمهش کردم و ترجمه شد. اول توی چیز پخش شد، اولین چاپش مال خانم لایجی بود، از نشر روشنگران بود. دومیش
با یه مقدمه تازه که توی همین این چیز دوم بود، کتاب دومی بود، این چاپ کردم، این رو نشر کارنامه کرد، حالا به چاپ سوم رسیده. دو تا از نمایشنامه های ایبسن رو بعد ترجمه کردم من. یکی کتاب همون دالز هاوس هستش که 5-6 تا چیز هست ازش به نام خانه عروسک چند نفر کردن، ولی من به اسم عروسک خانه این ترجمه کردم. یکی هم هست اردک وحشی. من معمولا وقتی این کاری میکنم راست چیزی رو انتخاب میکنم برای اینکه امکانات زبان فارسی رو بسنجم، یعنی که گفته میشه هی این لغت های هشل هفته عجیب و غریب قلم به سلم بی که الان وارد فارسی شده و یه خود رسمیت پیدا کرده و همینطوری داره همچنان بهش اضافه میشه، که معمولا این لغت های مرکب از یونانی لاتینی زبان های اروپایی رو پشت رو میکنن و به هم دیگه اجزای فارسی رو به هم میچسبونن، یه چیزهای عجیب و غریبی از آب در میاد و گفته میشه که اینا لازمه برای که ما زبان فارسی عقب مانده است. حالا در جهاتی شاید عقب مانده باشه، ولی خیلی چیزها هستش که اصلا نیست اینطور و میشود که با خود زبان فارسی جواب معانی جدید رو داد. در واقع من برام این چالش مطرح است که تا اونجا که میتونم انتخاب بکنم ببینم که این موضوع رو چجوری میشه با فارسی بگیم که همین پختستان نمونه شه، برای که یه چیز بال قرن 19 همه و یه زبانی لازم داره که هم علمیه و هم کهنه است. مال ایبسن رو من انتخاب کردم برای خاطر که خواستم ببینم که ما نوشتم توی مقدمه ها، برای که ببینید ما سوفوکل و شکسپیر رو نداشتیم. تئاتر با یه جنبه همون کار تعزیه بوده و عرض کنم که بعضی اون کارهایی بوده، کارهای نمایشی که به هر حال چیزای فولکلوریک بیشتر و بعد رو حوزی و از این قضایی که مال ما بوده، چیز نمایش کلاسیک و دیالوگ کلاسیک نداشته. از همون قرن 19 هم شروع شد ترجمه هایی که شد به زبونه، از زبون فرانسه به فارسی، از مولیر ترجمه شد و دیگران تا وارد شده. من بخواستم ببینم که برای این کردم چون که ببینم که فارسی چجوری میتونه جواب بده به این. ما باید با زبان محاوره بتونیم جواب یه چیزی بدیم که جنبه کلاسیک داره. میشه خیلی مفصل حرف زد، نقد ادبی کرد و نقد هنری کرد، لااقل حتی یه خود فلسفی و حتی یه مقداری علمی تا یه حدودی، که بدون اینکه احتیاجی باشه که ما لغتهای فرنگی اینجور تخربه رو برداریم بخواد چیز بکنیم براش. در واقع با یه همچین نظری من انتخاب بکنم کاری رو که ترجمه بکنم. بیزایی فیلم مرگ یزگرد رو ساخته که فیلم خیلی خوبیه. آمد سراغ من بیزایی، از من زیردویست و من زیردویست برش نوشتم که وقتی فیلم ساخته بود فیلمش رو زیردویست انگلیسی الان تو فیلمش چیزی هست هستش. بعد از یه مدتی که دیگه فیلم دیگه قارنشین شد و دیده نشد، بیزایی به من گفتش حالا اینو یه خانمی پیدا شده، همین خانم لاهیجی مال روشنگران، و خانمی پیدا شده که اینو میخواد اصلا مستقلا چاپش بکنه، بنابراین میشه تبدیلش بکنیم، حالا قضیه زیرنویس رو بکنیم، واقعا یه ترجمه کامل برای چیز، من یه ترجمه کامل کردم و این چاپ شد. بعد از این مدتی از من باز رضایی خواست که فتح نامه کلات رو من بکنم، که خیلی کار پیچیده دشواریه. من بعد خوندمی گفتم به شرط اینکه جواز این رو من بدی که اینو به کلی آزاد ترجمه بکنم، یعنی یه چیزایی به ایشون به من این جواز رو داد. کار دشواری بود ولی خوب شد، ولی به دلایلی باز اونم معطل موند چاپش 20 سال مثلا، این اواخر چاپش کرد. نوردین زرینکر یه تصویرهایی کشیده بود برای 50 تا از قصه‌های ملاسدین. زهرایی از من خواست که اینو نگاه بکنم و بعد منجر به این شد که اصلا به کلی متن تازه‌ای باشه و مفصل بشه. من 350 تا از چیزهای مال نسلین با یه نوع مقدمه‌ای که با توضیحاتی که چرا و چی کار بایستی کرد با این، به این کاری کردم که 12 سال هستش که این در کاره، هی صحبتش شده و هی روش کار شده و هی
با چاپی شده و هی نشده و هی مشکلاتی داشته، حالا میگن که داره در میاد، ببینیم و تعریف کنیم. زبان زنده همونی کتابی که من نوشتم، اونو تجربه های من در مورد همین مسائل زبانی که میگم، اون تمامش توی اون آمده که ما باید موسیقی زبان رو گیر بیاریم که چیه. دستور زبان، دستور اصلی زبان، دستور نوشت زبان کتابت نیست، ولی دستور اصلی دستور زبان گفتاره، در واقع دستور موسیقایی زبان گفتاره، یعنی صداهای صداها و نوتایی که نحو زبان رو میسازه. نحو زبان رو فقط ارتباط بین فعل و فاعل و اسم و قید و صفت و مضاف و مضاف الیه نیست، رابطه هایی است که بین جزء هجاهای هر کلمه است و اجزای هر جمله ای که صدا بالا بالا پایین میره، که اینا نوت در واقع عین موسیقی، منتها موسیقی است که توش معنی هم هست. زبان موسیقی هست که معنی هم داره، درجه کارش خیلی پیچیده تر و مشکل تره. اگر ما اون نوت های درست رو گیر بیاریم آنچنان که باید و شاید جواب معنی رو بده، اصلا یهو می‌بینیم زبان یه چیز دیگه، تحفه غریبی، و اون موقع می‌فهمیم که از رودکی تا حافظ و همه اون شعرهای بزرگی رو داریم، خیلی عالی تر از اون است که به نظر من تا حالا تصور شده. اگه ما دستور موسیقاییش رو واقعا جز به جز کشف کنیم و بهش بها بدیم. یه غزل حافظ هست به نظر من غزل یه نوع چیز مرکزیتی داره در بین غزل‌ها. اگه اینو ما در واقع مثل اینکه یه نوع خلاصه ای از مجموعه حافظ تو این هست، اگه دایره حافظ رو ما یه دایره بکنیم و توش یه خطای دایره در دایره دایره تا به مرکزش برسیم، من گمون کنم باید اینو بذاریم وسطش. کتاب غزلی است که خیلی هم مورد بحث محققین میشه، هی جا به جاش میکنن کلمات و فعلاش رو، هی اشکال برشون داره، مشکله. سالها دل طلب جام و جم از ما میکرد، منچه خود داشت ز بیگانه تمنا میکرد. گوهری که از صدف کون و مکان بیرون است، طلب از گمشدگان لب دریا میکرد. مشکل خیش بر پیر مغان بردم دوش، کو به تأیید نظر حل معما میکرد. دیدمش خرم و خندان قدح باده به دست، و اندر آن آینه صد گونه تماشا میکرد. گفتم این جام جهان بین به تو کی داد حکیم، گفت آن روز که این گنبد مینا میکرد. آخرش میگه گفتم این، اصلا لهجه شیرازی میشه، گفتم این سلسله زلف بتان از پی چیست، گفت حافظ گله‌ای از دل شیدا میکرد. حالا اینو شما وقتی میشنوید چه جوری شنیدید اینو؟ شما میشنوید که سالها دل طلب جام جم از ما میکرد. مثل این میمونه که بگیم مثلا مدتها بود که من از پدرم یک ضبط صوت میخواستم. جام جم نیست، جام جمه. سالها دل طلب جام جم از ما میکرد، من چه خود داشته بگانه. ببینید، بیدلی در همه احوال خدا با او بود، او نمیدیدش و از دور خدایا میکرد. مثلا گفت نه، بیدلی در همه احوال خدا با او بود، او نمیدیدش و از دور خدایا میکرد. موسیقی رو بفهمید، من این موسیقی دیگه نوت عوض میشه، فشار بیاد اینجا به کلی. اصلا شما این اگر دوتا او رو ببین، بیدلی در احوال خدا با او بود، او نمیدیده شد، ببینید تنافر موسیقایی پیدا میشه، نوت خرابه. ولی اوی اولی شما باید بخورید، فشار نذارید روش، بگید بیدلی در همه حال خدا با او بود، او رو قورت بدید در واقع. بود فشار پیدا میکنه، بود، او نمیدیده شد از دور خدا. اینا جز این که من بگم بایستی که نوت نویسی بشه، چهار راه دیگر نداره. ولی برای اون کتاب زبان زنده حاکی از همین این معنی است. ضمن اینم توجه بکنید، گفتم که این مرکزیتی که شعر جام داره در حافظ، سالها دل طلب جام جم از جام جم، مقصود جام جم چیه؟ جام جم خاصیتش چی بوده؟ خاصیت این داشته که یعنی به آدم همه چیز رو میفهمیده، اون تو که نگاه میکرده حقایق هستی رو
توش منعکس بوده. یعنی در واقع معنیش بصیرته. یعنی وارد یک مرحله شدن، دل باید بفهمه که چیکار است تو این دنیا، داره میخواد اینو به دست بیاره. میگه دل من از من که غریبه هستم، از من غریبه هستم. حالا دل طلب جامع جمع از ما میکرد، آنچه خدای بیگانه تمنا میکرد. درسته؟ میره برای پیر مغان که بهش بگه که دل با همچی چیزی خواسته، ولی میگه که میگه دیدمش خرم و خندان قدح باده به دست. این قدح باده باز همون جامع جمع است و در آن آینه باز جامع جمع صد گونه تماشا میکرد. جامع جمع رو شمشیر نگاه میکرده توش دیگه، صد گونه این نگاه میکرده توش. گفتم این جامع جهان بین، جامع جهان بین باز جامع جمع به تو کی داد حکیم؟ حکیم از اسامی مهم خود خداوند دیگه. گفتم این جامع جهانی به تو کی داد حکیم؟ ببینید معمولا یه گفت آن روز که این گنبد مینا میکرد، اینطوری گفته میشه. خب من میگم نه. گفتم این جام جهان بین به تو کی داد حکیم؟ گفت آن روز که این گنبد مینا میکرد. یا تو انعکاس میده به شما و میره ازل داره از حرف ازل بگه. گفت آن روز که این گنبد مینا میکرد، به تق یه ازلی تو این نیست. و آن روز که این گنبد مینا میکرد، شیرازی هم میشه دارم یه خوده میکرد، فرق داره با میکرد، خیلی خیلی فرق میکنه. حالا بعد وقت همطوری ادامه که پیدا میکنه میره جلو، میبینید که او پیر مغان توش هست. آن یار که از او گشت سر دار بلند، چیز منصور هست، منصور بر سر دار. جربشی بود که اسرار رو ادا میکرد. حرف خود چه حافظ میزنه؟ حافظ اسرار رو نمیخواد خود ادا بکنه. حافظ برای همینه که گاره خود چه رندی حافظ باله. رندی حافظ هم توش منعکسه دیگه. و بعد حالا بیدری در همه احوال خدا با او بود. او نمیدیدش از دور خدا. این داره شما بسرید ببینید که حرفای استکاری حافظ در واقع توی این درجه. و آخرش وقتی میرسه به جایی که بگه گفتم این سلسله زلف بتان از پی چیست؟ معمولا گفته میشه گفتم این سلسله زلف بتان از پی چیست؟ ببینید در غلطه این. میگه اینا رو گفت، گفتم خب حالا این یعنی چی؟ ببینید این محاوره است. این گفتار نوشتار نیست، شعر محاوره است. گفتم این سلسله زلف بتان از پی چیست؟ گفتم این سلسله زلف بتان از پی چیست؟ فرقش رو می‌بینی؟ حالا این یعنی چی؟ ببین این یعنی چی؟ خیلی داره. این یعنی چی؟ فرق داره. این یعنی چی؟ این یعنی چی؟ به کلی دو معنی و نیانس مختلف داره. گفت ها، مثل این داره میگه کاکو. حافظ گله‌ای از دل شیدا می‌کرد. حافظ گله‌ای از دل شیدا می‌کرد یعنی چی؟ شیدا یعنی دیوونه دیگه. دلش گفته به من دل دیوونه شده، میگه جام جم من میخوام از تو. میگه خلت دل دیوونه است، خلت دلت که داره تو همچنی بخواه. این داره میگه. و سلسله زلف بوتان، حالا بیا تو کار، سلسله زلف بوتان میگه از اون. بر میگرده به اون غزل حافظ که توش میگه در ازل پرتو حسد تجلی دم زد. جام، حالا بعد عشق پیدا شد آتش برم، میگه جان الوی حبس چاه زنخدان تو داشت، دست در حلقه آن زلف خمندر خم زد. ببینید این جهان عالم کثرت چیز دیگه، عالمی است که عالم بعد از بیگ بنگه. یعنی از نقطه وحدت یهو انفجار بیگ بنگ واقع شد، عالم کثرت که جهان تاریکی زلف بتان در زلف سیاه پریشان که حافظ میگه از خلاف آمد عادت به طلب کام که من کسب جمعیت از آن زلف پریشان کردم. زلف پریشان، زلف سیاهی، این شب است و این عالم کثرت و در عالم مادیاته. چاه زنخدان، جان الوی، حلقه آن زلف خمندر. یعنی نردبانش
از اونجا به این گرفته تا بره تو چاه زنختان استباحت بره بر خاطر ببینید گفتم این سلسله زلف بوتان است به چیز همین چیزی حلقه خمنده گفت حافظ گله ای از دلشه یعنی بایستی که دل دیوانه رو بایستی زنجیرش کرد حالا فلواقع زنجیر عشق است که به گردن عاشق میفته دیگه این حالا دنبالش رو بگیرید برید جاهای عجیب غریبی میشه من میگم این معانی رو اگر شما با یه همچین نگاهی بهش بکنید خیلی شیرین‌تر و کامل‌تر و حجیم‌تر و عظیم‌تر و گسترده‌تر بهش میرسید الان یه دونه کتابی دارم که سخت‌ترین کاری بوده که در عمرم من کردم خیلی اذیتم میکنه یعنی پایین‌ترین زبان ممکنه زبانش به اسم Mr. God, this is Anna این اسمشه آ خدا من آنا این آنا یه دختر 5 سال است چیز عجیب غریبیه چیز عجیب غریبیه درو واروی پختستان حالا ببین بشین فکر کنم دیگه آخرین کاری باشه من مثلا در عمرم دارم میکنم که اینو من ترجمه‌اشو تموم کردم ولی دارم ویرایشش میکنم ویرایشش پوست منو کنده اینقدر سخته این یعنی پایین ترین زبان بالاترین حرفا رو بخواد بزنه نویسندهش اسم فین اف دبل اف وای دبل ان این بهش میگفتن فین یعنی بهش میگفتن فین مثل اینکه مثلا به من میگفتن تو آکادمی میگفتن نوچی من منظور رو میگم نوچی خیلی کتاب خیلی معروفی است من راستش دنبالی بودم که خودم رو پیدا بکنم راستش رو بگم بهتون میگم من به خیلی دراز زدم برای همینه خودیابی همچنان من دقیقا نمیدونم کیم همچنان برام هنوز روشن نشده که چی کارم اگر آدم خودیابی و خودجویی خیلی کار پر مشقت پر در از هر چیزی سخت‌تره یعنی شما باید روبرو با کثافت‌های خودتون بشین باید حقارت رو گیر میارید آدم ببینید در جهت گندگی فکر کنه باید متورم میشه و تورم شما به درد نمیخوره اندازه خوب نیست که آدم مثلا پاش ورم کنه فکر کنم عضلات قوی داره خوب نیست نه این کار سختیه من دروغ ازش اجتناب میکردم همیشه سعی کردم از دروغ به خودش آدم میگه ها سعی جلد. من اینو فهمیدم که آدم به خودش نباید دروغ بگه داره وارد منطقه ادعا میشم تنها امری که توی حافظ شما نگاه بکنید اشکال داره به حافظ نه تنها نفی میکنه بلکه گاهی فریاد میزنه و خشمگین حتی میشه دروغه به صدق کوش که خورشید زاید از نفست که از دروغ سیه رو گشت صبح نخست تمام حرفایی راجع به ریا و درویی و اینا میزنه همه جزء همینه دیگه یعنی آنچه که حافظ نفی میکنه اونا شاخه های دروغه کلمه دروغ لازم نیست که باشه دیگه شما دروغ که بگید چاخان که بکنید یعنی یه موقعیتی ممکنه برای خودتون با چاخان درست کنید ولی میدونید که دارید دروغ میگید در نتیجه باید اون رو حفظ بکنید واقعیت نداره این باید یه آشغال یه مش باده یعنی یه باری است که باید بدون هی بگیره این بار زیادتر میشه تو له میشی زیر این بار یهو مثلا یهو بیدار میشی میبینی که ای داده بیدار تو هیچ چی نبود هیچ اون زیر مثلا یه چیچی یه موشی داره اونجا داره دست پا میزنه به آخر خط و تو دلت خودتو به فیل جا زدی خب این خیلی چیز بدیه دیگه این آدم باید منفعتش رو تشخیص بده منفعت در اینه که آدم راست بگه به خودش و در نتیجه اگر قطعا راست گفت میتونه که یه جوری امیدوار باشه که به دیگران هم دروغ نگه من راجع به دروغ مصلحت‌آمیز حرف نمیزنم فنی دروغه و سعدی رو بهش مسخره میگن دروغ مصلحت آمیز بهتر از راست فتنه‌انگیز خیلی حرفش درسته ولی اگه دروغ بخوای بگی برای خودت امتیاز فراهم کنی بهره برداری کنی ازش به صورت خودت تقبط کردی
به ریش خودت خندیدی. و اگه وقت دکونت هم بگیره که دیگه واویلاست. اگه شروع کنم بسید دست بزنن که دنبالش بدید، اون که دیگه مصیبته. هی بیشتر میشه. میبینی آدم های چیز چقدر آدم های موفق خوشی میکنن؟ دیدی؟ برای خاطر یه خلا. هرچی میره گنده تر میشه، خالی تر میشه. طاقت خودشو دیگه نداره. خیلی روشنه این. من گمان میکنم لغت باید سرگردانی رو مصرف کنم. گمان میکنم بد نباشه این. سرگردانی هیچ نه بد نه خوبه ها. باز غم و شادی تو این نیست. ولی سرگردانی سرگردانی هم غم هم شادی نمیدونم. ولی فکر میکنم که بیشتر از این حق ندارم چیزی قائل بشم برای خودم. یه کلافی از کلاف سردرگمی از امید و ناامیدی آدمیزاد به طور کلی. خب منم در این کار سهیمم دیگه. و طبعا وقتی آدم میرسه به مراحل به صفحه های آخر شناسنامه طبعا یه مقداری قبول اینا کم کم محو میشه. خیلی زیاد فرقی نمیکنه. ایدئال برای یه آدم اون چی که بخواد باشه با خودش یکی باشه. به نسبتی که آدم به این پرچم، حالا فرض کنید یه پرچمی دارید بخواد برسید به این مقصد یا داره یا علامتی گذاشته اینجا، به نسبتی آدم به این نزدیک میشه. برای بیشتر از این داره. اگر به خودش برسه وقت دیگه خود کاره. ولی اینکه خود کار باشی خیلی کاره نادریه. خیلی نادری که اتفاق بیفته. آدمیزاد باید قدر خودشو بدونه. یعنی اون چی که هست رو بفهمه که چیه و قدر اون چیزی رو که هست بدونه. پس به هر حال به بهترین شکلی رو صرفش بکنه. به طوری که رضایت واقعی برش پیدا بشه. یعنی چیزی نباشه. یه بعد دیگه چرا این کار به چه دردی میخورد کردم. بتونه اون کاری رو بکنه که فلواقع اگرم مثلا نتیجه ظاهری ازش نگیره حس بدی بهش نده. ببینید اون کاری که باید بکنه رو کرده. یعنی خودش بوده و غیر از این نمیتونسته باشه. تنها واقعیت عینی که ما داریم که اسم عینی که بخوایم بذاریم براش مرگه. یعنی به طور هیچ کم و زیاد دیگه نداریم. ما قطعیتی که توی مرکز تو هیچ تصوری و فکر دیگری نیست. و به هر حال زندگی رو میشه خیلی ساده تعریف کرد. بگیم من برام همیشه میگم زندگی بخوایم خیلی سادهش بکنیم خطی است که گهواره را به گور وصل میکند. بدون اینکه بگم بده یا خوبه یا قشنگه یا خوبه یا غم انگیز یا غم انگیز. نه غم تو این نه شادی. یه تعریف خیلی بی‌طرفانه است. اصلا یه نقد خیلی بی‌طرفانه است. خطش هم مثلا مستقیم نیست. اینجوریه. در روی خط بری برای یه جاده است دیگه. خطی که پس میکنه اینه زندگی. غیر از اینه ساده ترین شکلشه.